درگیری‌ها بین اسرائیل و گروه فلسطینی حماس در حال آغاز شد که ارتش اسرائیل حمله‌های هوایی خود را به غزه شدت بخشید. بنا به گفته سروزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو، این تنها آغاز کار است و ما چنان عملیات را برا میمانیم که تا به حال کسی مانند اون را ندیده است. همچنین او تاکید کرد که جنگ را اسرائیل آغاز نکرد، اما طور به جنگ خاتمه میبخشد که سالهای سال در ذهن نسل‌ها خواهد ماند. در مقابل این گفته‌های نتانیاهو، حماس نیز تهدید نمود که در پاسخ به هر ضربه هوایی نیروهای اسرائیل به غزه، یک نفر از اسیران اسرائیلی را اعدام خواهد کرد. سفیر اسرائیل در سازمان ملل گفت که حماس از 100 تا 150 تن شهروندان اسرائیل را گروگان گرفته است و آنها را در داخل غزه نگاه می‌دارد. ارتش اسرائیل خبر داد که طی شب 2 اکتبر زیاده از 200 ضربه هوایی به داخل غزه زده چندین مخفیگاه‌های حماس را نابود کرده است. خبرنگار BBC نیز گفته است که اسرائیل تمام شب دست از بمباران غزه نبرداشت و تا صبح هدف‌های زیادی را در این قسمت سرزمین‌های فلسطینی زیر حمله‌های موشکی قرار داد. بنا به نوشته BBC، ارتش اسرائیل در حال ایجاد زیرساختارها برای آمادگی به عملیات زمینی است. سخنگوی وزارت مدافع اسرائیل نیز گفته است که تا به حال 35 گارد نظامی خود را در مرز با غزه مستقر نموده است. انتظار می رود که اسرائیل در پاسخ به حمله حماس وارد غزه شده عملیات زمینی بزرگی را در آنجا برآماند. وزارت تندرستی فلسطین به خبرنگاران BBC گفته است که در جریان حمله‌های هوایی اسرائیل به غزه زیاده از 770 تن از اهالی آسایشته با شمول 100 زن و زیاده از 120 کودک جان خود را از دست دادند. در نوبت خود اسرائیل نیز آمار قربانیان خود را 900 نفر اعلام کرده مقدار مجروحان را 2400 گفت. همچنین وزارت مدافع این کشور گفت که در مناطق درگیر با نیروهای حماس در داخل خاک اسرائیل آنها جسد 1500 تن از نیروهای حماس را پیدا کردند. سازمان ملل متحد در نوبت خود اعلام نمود که از اول درگیری‌های حماس با اسرائیل و از طرف نیروهای هوایی اسرائیل بمباران گردیدن غزه زیاده از 187,000 فلسطینی منزل خود را از دست دادند. این سازمان از تصمیم در محاصره قرار دادن غزه اظهار نگرانی کرده خواستار کشوده شدن دهلیز برای انتقال مواد آذوقه‌واری شده است. در همین حال مصر نیز مرزهای خود را برای فلسطینیان بسته است و در تماس تلفنی رئیس جمهور این کشور به ولیعهد عربستانی سعودی گفته است که زیرا ادامه درگیری و ثبات منطقه را تهدید خواهد نمود. در نوبت خود جانب اسرائیل به ساکنان غزه توصیه داده بود که می توانند از طریق گذرگاه رفاه که در مرز غزه با مصر واقع است جان خود را نجات دهند. در حالی که کشورهای عربی جانبها را به خویشتنداری دعوت میکنند، امریکا، فرانسه، آلمان، ایتالیا و بریتانیا در بیانیه مشترک از حمایت خود از اسرائیل خبر داده حماس را به شدت محکوم کردند. همچنین اتحادیه اروپا خبر داد که کمک‌های خود را به فلسطین قطع می‌کند، اما اسپانیا مخالف این اقدام اتحادیه اروپا شده گفته است که ما باید حماس را از مردم آسایشته فلسطین فرق کنیم. آیت الله خامنه‌ای، رهبر جمهوری اسلامی ایران، ضمن سخنرانی خود نقشه تهران را در حمله حماس به اسرائیل رد نمود و گفت که ما پیشانی و بازوی فلسطینی ها را میبوسیم. همچنین آقای خامنه‌ای بر آن باور است که هجوم حماس بر اسرائیل زلزله را میماند که اسرائیل از نظر نظامی و استخباراتی به شکست غیر قابل قبول مواجه شده، بازسازی آن به سادگی امکان پذیر نیست. خامنه‌ای در حال این سخنان را گفت که روز 9 اکتبر رئیس ستاد کل نیروهای مسلح امریکا هشدار داده بود که ایران باید از دخالت در مناقشه حماس و اسرائیل دست کشد. ترکیه میگوید که در حال آمادگی برای میانروی بین اسرائیل و حماس است. در همین حال رسانه‌های روسیه خبر میدهند که محمود عباس، رهبر فلسطین، در روزهای نزدیک از مسکو دیدار خواهد کرد.